بوزکی جینگیلپا. بود نبود بوزکی جینگیلپا بود. بوزک 3 بچه داشت. نامی یکتش الولک، دومش بلولک، سومش خشتک سری تنورک. بوزکی جینگیلپا هر روز به چراگاه رفته ایستاده و بچگانش میگفت: الولکم، بلولکم، خشتک سری تنورکم، من به چراگاه میروم. برای شما در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پستانکم شیر میآرم. در را به هیچ کس نگشایید. یک روز بعدی رفتن بوزک به تک در خانه او سگ آمده اولاس کشیده گفت: الولی من، بلولی من، خشتک سری تنوری من، زودتر در را گشایید. بزغاله ها سگ را از آوازش شناخته در را نگشادند. سگ ناعلاج گشته رفت. بعدی چند وقت شغال آمد و اولاس کشید: الولی من، بلولی من، خشتک سری تنوری من، زودتر در را گشایید. اما بزغاله ها شغال را شناختند و در را نگشادند. شغال ناامید شده رفته بود که دیری نگذشته گرگ آمد. گرگ از پشت خانه ایستاده گپ بوزک جینگیلپا را شنیده بود. وی مانند بوزک آوازش را مهین کرده گفت: الولکم، بلولکم، خشتک سری تنورکم، در را گشایید. در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پستانکم شیر آوردم. بزغاله ها گرگ را مادرشان گمان کرده در خانه را گشادند. گرگ به خانه تاخته در آمد و بزغالچه ها را خورد. گریخته رفت. بیگاهی بوزک جینگیلپا از چراگاه آمد. در خانه را گشاده دید که نه الولک است و نه بلولک و نه خشتک سری تنور. بوزک حیران شد. بچگانش را جیغ زد: الولکم، بلولکم، خشتک سری تنورکم، گشایید. در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پستانم شیر آوردم. از هیچ جا آواز بزغاله ها نبرآمد. بوزک زار زار گریسته به خود می گفت که باز با بچگانم را سگ نخورده باشد. وی به خانه سگ رفته به بالای بامش برآمده با پایهایش دوک دوک زد. سگ شنیده پرسید: کیست در بامک لرزانک من؟ خاک می ریزد به آشک افغانک من. آشک افغانک من شور شد، مهمانک عزیز من کور شد. بوزک جواب داد: منم بوزک جینگیلپا، میزنم با هر دو پا. تو خوردی الولی من، تو خوردی بلولی من، خشتک سری تنوری من، برو به جنگ شاخ من. سگ از ترس دمش را خم کرده لرزان لرزان گفت: نبردم الولی تو، نخوردم بلولی تو، ندیدم خشتک سری تنوری تو، نمیبرم به جنگ شاخ تو. ای بوزک، تو نغز میدانی که من دشمن نی. به پیش شغال برو. بوزک به پیش شغال رفت و به بام خانه او برآمده به پایش دوک دوک زد. شغال دوک دوک را شنیده پرسید: کیست در بامک لرزانک من؟ خاک می ریزد به آشک افغانک من. آشک افغانک من شور شد، مهمانک عزیز من کور شد. بوزک آوازش را بلند کرده گفت: منم بوزک جینگیلپا، میزنم با هر دو پا. تو خورده الولی من، تو خورده بلولی من، خشتک سری تنوری من، برو به جنگ شاخ من. شغال گپی بوزک را شنیده از ترس لرزیده گفت: نخوردم الولی تو، نخوردم بلولی تو، ندیدم خشتک سری تنوری تو، نمیبرم به جنگ شاخ تو. بچگانت را گرگ خورده است، به پیش گرگ برو. بوزک به حولی گرگ رفته به بام خانه‌اش برآمد و به غضب پای کوفتن گرفت. گرگ با قهر پرسید: کیست در بامک خانه من؟ خاک می ریزد به آش سیرافغن من. آشک سیرافغن من شور شد، مهمانک عزیز من کور شد. بوزک خشمگین شده سخت‌تر دوک دوک کرد: منم بوزک جینگیلپا، میزنم با هر دو پا. تو خورده الولی من، تو خورده بلولی من، خشتک سری تنوری من، برو به جنگ شاخ من. گرگ مغرورانه قهقه خندیده جواب داد: من خوردم الولی تو، من خوردم بلولی تو، خشتک سری تنوری تو، میبرایم به جنگ شاخ تو. گرگ از خانه‌اش برآمد. هر دو به همین قرار آمدند که اول به پیش استا رفته بود شاخش را تیز کرده بیاید. گرگ دندانهایش را. بوزک به خانه‌اش آمد. از شیرش کلچه های قیماقی پخته و به نزد استاد رفته خواهش کرد: استا، شاخهایم را تیز کنید، به شما کلچه های قیماقی آوردم.
به استا کلچه‌های قایماقی بسیار معقول شدند و او با چرخ شاخه‌های بز را از الماس تیزتر کرده داد. گرگ پایده ایستاده بود که بزک به استا چه سوغاتی می برده باشد. دید که بزک خاک بر این چیز سفید را با آب سفید انداخته خمیر کرده کلچه ساخت. گرگ هم کافته کافته از که مجا خاک سفید یافت، از تگ شرشره آب سفید گرفت، خمیر کرده کلچه ساخت و آن را در آفتاب خشکانیده به نزد استاد برده گفت: استاد دندانهایم را تیز کن، به تو کلچه‌های قایماقی آوردم. استا کلچه‌های گرگ را گرفت و دم نزده دندانهای گرگ را یک تک کشیده به جایشان پنبه شیناند. گرگ خرسند شده به جنگ بزک رفت. به هوا بلندی کرده گفت: بزک اول تو بزن تا که با ارمان نموری. بزک با شک خاکسارانه گفت: اول تو بزن. گرگ از دور دویده به دندانهای پر از چگید به بز حمله کرد. برابر دندان زدن چگیدها همه ریختند، حتی موی بزک هم آزار نیافت. بعد بزک از دور دویده به شاخهای تیز الماسش به شکم گرگ زد. شکم گرگ کپیده، از درون آن الو لک و خشتک سری تنورک زنده و سلامت برآمدند. بزغاله ها شاد و خرسند شده همراه مادرشان دوان به خانه اشان رفتند. تشکر زیاد. افسانه دو بزیچه. بود نبود، دو بزیچه بود و این دو بزیچه در دو کنار جوی میچرید. ای جوره، به این طرف گذر بازی کنیم. گفت روز یک بزیچه به بزیچه دیگر. نه، تو خودت به این طرف گذر. گفت بزیچه دیگر. خیر، من به پیش تو میگذرم. گفت بزیچه اول. نه، من به پیش تو میگذرم. گفت بزیچه دوم. هر دو بزیچه در یک وقت به کوپروک قدم ماندند. بزیچه ها در خودی میانه جای کوپروک رو برو آمدند. کوپروک باریک بود. آنها از پهلوی یکدیگر گذشته نمی توانستند. تو عقیب گرد، من میگذرم. گفت یک بزیچه. نه، تو عقیب گرد. گفت بزیچه دیگر. هیچ کدامی از آنها نمیخواست که عقیب گردد. بزیچه ها در قهر شده به دو پای پشتشان نیمخیز شدند و گرس کله به کله زده به جای غلطیده رفتند. جو چقور و آبش تیز بود. بزیچه ها با عذاب تر و بیحال شده هر دو به یک کنار جای برآمدند. اکنون چی کار میکنیم؟ گفت یک بزیچه. دیگر یک روی و جنگ نمی کنیم. گفت بزیچه دیگر.